بسم الله الرحمن الرحیم. ما یکی از دارابای یکی از سرگروه‌های مجاهدین امارت اسلامی دیگه ما 3 روز پیش تقریبا روزی چه روز بود سیدکیم دیگه ما را وظیفه دادن از طرف کتل پیو طرف پنشیر دیگه ما رفتیم به اون استقامت. دشمن در سر کتل است، ما در زیر کتل هستیم. در سر کتل وار گفتنی که اون طرف کرانمنجان است، این طرف دیگه طرف سجد مربوط تخار است. با دشمن امروز یک چند سقیله همین مجاهدین ما را از اون بالا زدن، تقریبا 10 سقیله زدن. هیچ سلامه مجاهدین دیگه به فضل احسان خداوند ندیده و دیگه زیان و ضرری نرسیده. دیگه مجاهدین بدخشان هم بسیار نزدیک است، 1-2 ساعت راه بین ما و ازواج که با مخابره تماس داریم. قطعی قماندان سید خامونا دیگه قطعای لیزری و مجاهدین بدخشان تقریبا تعداد زیاد، ما کم هستیم، یک گروه اینجا نفرستیده اونجا دیگه. با امید خدا امشب دالی حرکت است مجاهدین به طرف پنشیر. ما شاید همین لحظه یک آو نان و خوراک و چیزا بگیریم به طرف دیگه کتل حرکت کنیم. طرف کتل انجمن سر پریان. او طرف کدام مردم است امارت اسلامی؟ طرف اندراب دور است. اندراب طرفی خواک است. اندراب از فاصله بسیار دور داره و این کتل زر قسمتی کتل زر ده شریفی سیب و ولسوال سیب و ورسج و گروپای فرخار در اینجا بودن و ما مسئول امو کتل وار گفتنی که بسر فرخار و بسر ورسج و مربوط تخار است، ما را مسئولی امو تعیین کردن وظیفه. این جنگ رخ ندادن؟ نه هنوز جنگ چی نشده. جنگ هنوز تالی در نگرفته، فقط یگام شقیله و میزنن دیگه، جنگی تو چی نکرده.